کجای دنیایی پر از عشق، دنیایی پر از خوشبختی، دنیایی که تمام هستیم رو برایش بخشیدم. صدبرگ سفید آرزوهایم کجایی آخر؟ چرا ترکم ساختی؟ چرا یک مراتب نپرسیدی که آیا طاقت چنین درد را دارم یا نه؟ چرا نگذاشتی که باری آخر را باشد گیرم؟ حداقل برای آخران بار شده باشد هم گرمی آغوشت را حس کنم. از کجا معلوم که حالا کجایی بود؟ صدای خنده های در خانه کیست؟ سرت را بالای شانه های کی گذاشته ای بود؟ آغوشی که همیشه برای من میکشادی در آن کی را جای داده ای؟ حالا سرم را جای شانه تو بالای شانه دیوار قرار دارم. میدانم تو را یاد آوردن و با عشق تو زندگی را ادامه دادن دیگر یگان معنا ندارد، اما من از این عشق دست کشیدن نمیتوانم. اینک باز به یاد حسن روی گوشه نشستم، با عکسی که زی اشک چشمانم نمنا گشته است یادت میکنم، عکسی که یگانه خاطره از تو مانده است، با عکسی که هر روز با دریای اشک غرق میشم، درد دل میکنم و سخت آغوشش میگیرم. از دوری های دور تو را به یاد میآرم و مثل چوبی تر درون به درون میسوزم. آن روزی ناس هیچ از یادم نمیرود. بدبخترین روزی که باریک زندگیم داشتم، 13 مارت، سنه ای که تمام خاطره های تلخ رو به یادم میآورد، خاطره هایی که وقتی به یاد آوردن تمام وجودم رو میسوزم. سنه ای که ما رو از هم جدا ساخت، سنه ای که با یار خوش کرده خود به کرسی بخت نشستیم. میدانم لحظه ای که در برش نشستی مرا از خاطرت پاک کردی. از همان لحظه مرا از زندگی دور ساختی. دیگر چی کرده هم میشد. وقتی که وارد جشن عروسیت گشتم تمام وجودم را گریه فرا گرفته بود و مثل بیگانه ها از دور نظارت میکردم. شما به سوی هم تبسم میکرد، من باشم از میان مردم تبسم های زیبایت را تماشا میکردم و اشک میریختم. زگیری بسیار تمام لباسم پر از نم شده، گویا نیم جگرم را کنده گرفته باشد. لحظه ای که دستانش را بالای دستانت میگذاشت، تا خود نکرده چشمانم را میبستم. تو چقدر لباس های زیبا باور کرده بودی، توری سفیدی که بالای سرت انداخته بودی چقدر تو را میزیدی. اشک چشمانم نگذاشت سیمایت را باری آخر ببینم. از پروردگار خواهش بسیار کردم، اما در برابر آن قدر خواهش یک آرزو، تنها یک آرزو، آن هم باشد آرزوی با تو بودن. در شب تویت به پهلوی نشستن و تو را در لباس سفید دیدن یگانه آرزوی من بود، اما متاسفانه آن هم نصیب دیگر کس شد. چرا دنیا بر من اینقدر بدبین است که هر لحظه اش برایم بدبختی ایجاد میکند؟ برای رسیدن به هدف خویش همیشه مانع ها را پیش می آورد. چرا آخر؟ از زندگی شکوه ها دارم، اما چه علاج؟ برای دوست داشتنم معذرت میخواهم. ببخش که تو را مدت 39 ماه انتظار شدم. از عشقت سوختم، براحت اشک ریختم. اینک باز بهار آمد و اما 13 را با خدا آورد، اما این 13 از دیگرش فرق دارد. این دفعه تویینه و ماتم مرگ من خواهد شد.
سخنی که هیچ وقت برایت نگفتم. همکنون پیش از رفتنم خواهم گفت. برایت خوشبختی میخوام. آرزوی بهترین ها رو دارم. این را فراموش مکن. همیشه یادم میکنم و چشمانم را به راه آمدنت میدوزم. ببخش که در این دنیا برایت درمان کار انجام دادن نتوانستم. شاید در قیامت با هم واخوریم و از دستم یکون چیز آید. با تمام هستیم دوستت می‌دارم. همیشه تو را انتظارم. خدا حافظ شکسته من. خدا حافظ در و دیوار. به یاد اولین